خود را در شکوفانی وطن و خوشبختی خلق خویش مسئول شمارید. زیرا این یکی از نشانه‌های انسان کامل است. هستی جسمانی خود را شناختن سهل است. هستی تاریخی و معنوی خود را بشناسید. زبان مادری را گرامی دارید. زیرا گرامی داشتن زبان، بزرگ داشتن فرهنگ و تمدن و پاس داشتن یاد بزرگان ملت است. علم آموزید، زیرا به علم هستی انسان چندان قدر ندارد. با شرم و حیا باشید، زیرا حسن کس در شرم است. فقط با لفظ شما سخن گویید. پیش از سخن گفتن اندیشه نمایید، زیرا سخنی گفته شده تیری از کمان جسته را دارد. هرگز زیاد حاجتی تعلیم نداره. سرود لیتسیچیان. از طرف استاد سالیف این آمجان نوشته شده است. آهنگ استاد یلداشف کریم جان.